سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خیلی خوشحالم که اومدم شیراز و در کنار شما هستم. من اسمم علی جعفرآبادی. تگلاینی که منو باهاش میشناسن تکلیت و مشاور هوشمندسازی. بیش از این که تو بخشای خصوصی فعال بوده باشم، تو بخشای دولتی کار کردم و یه استارتاپ کوچولویی هم خودمون داریم که برای اینکه تبلیغات نشه اسمشو نمیگم. مدیر پروژه هوشمندسازی مرکز قلب بودم در تهران و همینطور سازمان بورس. امروز اینجا هستم که یه خورده راجع به آزادی در دیزاین صحبت بکنیم. من احساس میکنم که واقعا جاش خالیه. بچه هم که خودشونو معرفی میکردن تعداد فرانت اند کارا، اپلیکیشن دیولوپرها تعداد قابل توجهی بود. من خواهشم اینه که بک اند دیولوپرها هم به این موضوع توجه داشته باشن. از طریق این دوتا لینک میتونید منو پیدا بکنید تو اینترنت و فکر میکنم فقط هم تو همین دوتا شبکه اجتماعی فعالیت دارم. کل این ارائه مختصری، زیاد وقتتون رو نمیگیرم. کل ارائه راجع به یک سواله، اینکه محدودیت یا خلاقیت. رندوم 2 نفر 3 نفر جواب بدن. کی دوست داره که جواب بده؟ محدودیت یا خلاقیت؟ خیلی ساده است به نظر. توضیح از شما؟ معمولا تضاد تو با هم دیگه خب تو دنیای مثلا مخصوصا حالا تو دنیای هنر هیچ محدودیتی نداره، میتونی با هر متریال دلت خواست هر چیزی دلت خواست رو بیافری. مثلا دنیای آیتی و اینا این در حال ما یه سری محدودیت داریم حالا به خاطر سخت افزار تکنولوژی. به هر حال میشه خیلی کمتر. و دوستان دیگه؟ چیزی که حالا تجربه کاربری بهش میگیم، این یه چیزی هست که از طرف شرکت‌های بزرگ تعریف میشه و اگر مثلا در اون محدوده نباشه، اون خلاقیتی که کسی به خرج میده تو اون محدوده نباشه، مورد استقبال قرار نمیگیره و اصلا کاربر نمیدونه مثلا با اپ چی کار بکنه. مرسی. و شما؟ به خاطر این خلق شد که آمریکا برای چین محدودیت‌هایی رو در صادرات تراشه و دسترسی به اطلاعات ساختن چنین تراشه‌هایی که برای هوش مصنوعی کاربردی هستند وضع کرد و این باعث شد که چینی‌ها دست بزنن به ساختن هوش مصنوعی که هزینه خیلی کمتری نسبت به هوش مصنوعی آمریکا داره و این باعث شد که خلاقیت خیلی بیشتری توی این روند از خودشون نشون بدن. ممنونم. مجموع صحبت‌هایی که شنیدیم به نظرم ارزشمند و درسته، اما مهمترین اتفاق اینه که ما آزاد باشیم خودمون انتخاب بکنیم محدود باشیم یا خلاق. این محدودیتی که گذاشتید از سقف خیلی بالاتر، مثلا که دوستان گفتن اگر کسی فکر کنه که واقعا یه نرم افزار که تلفن محدودش کرده و واقعا قدرت داشته باشه، خودش میتونه بره سراغ خلاقیت. اصلا نیاز نیست کسی واسش مشخص کنه که تو محدود بشی یا نشی. ولی به نظر من چیزی که هستش اینه که اکثریت این محدودیتی که یه وایب منفی داره از سقف خیلی‌ها که کاربرای اون پلتفرم و مجموعه هستن بالاتره. اصلا نیاز نیست که بخواد خلاقیت باشه. تو لایه اول من نظرم اینه که فارغ از مفهوم محدودیت و خلاقیت که هر کس میتونه تعریف متفاوتی ازش داشته باشه،
ما به این توجه بکنیم که کاربر آزاد خودش انتخاب بکنه محدود باشه یا خلاق باشه. ممکنه چند تا کلمه دیگه هم بتونیم اینجا صف بکنیم، اما آزادی کاربر تو انتخاب محدودیت یا خلاقیت دست خودشه. پس ما به عنوان جامعه کاربری که تعریف میکنیم خودمون رو آزاد و شعارمون اینه که یکی از دستاوردهامون خلاقیته، باید این احترام رو برای آزادی کاربرهانی قائل باشیم که دوست دارن macOS استفاده کنن، که دوست دارن از ابزارهای غیر آزاد استفاده بکنن. این انتخاب اوناست. خب رسالت ما چیه؟ به مردم بفهمونیم که محصولات آزاد محصولات بهتری هستند. ما با محصولات آزاد راحت‌تر، بهتر و با کیفیت بیشتری میتونیم به هدفمون برسیم. این سوال رو داشته باشیم. بس کل ارائه راجع به همین سوال. یه یادی بکنیم از صابر. فکر میکنم که بیا دست به افتخارش بزنید. من شیراز رو با اسم صابر میشناسم و شاید خیلیا با ارگ کریم خان و بازار وکیل و اینها باشه، ولی من شیراز رو، فسا رو و این خطه رو کلا با اسم صابر میشناسم. قبل از ارائه داشتیم با عباس صحبت میکردیم، با آقای داورپناه میگفتیم مهم نیست که ما یاد صابر رو همیشه و همه جاهایی بیایم بولد کنیم و بزرگ بکنیم. مهم اینه که چند تا فورک از روی وزیر متن گرفته شده. الان که دیگه صابر نیست، آیا اون راهی که شروع کرد تو موضوع طراحی فونت، این حرف خود صابره، میگفت من چیزی که خودم نیاز داشتم رو میساختم و حالا شعرش هم میکردم. این چقدر داره ادامه پیدا میکنه. مرسی از مهربونی و لطفتون. امیدوارم روح صابر هم شاد باشه و تعداد زیادی از کاربرا دارن ازش استفاده میکنن. اینم گذاشتم که یه اسلاید بیشتر باشه و بی تأثیر از اتفاقات امروز نیست. من خودم به شخصه یه غیرت خاصی رو این خطه دارم و حس کردم که چون ویدیو هم قراره توی FSF منتشر بشه این باشه بعد نیست. ما یه خلیج داریم، اونم خلیج فارس. این 2 تا پنجره فکر کنم براتون آشنا باشه. کدومش رو بیشتر دوست دارید؟ اونایی که مایکروسافت ورد رو بیشتر دوست دارن میشه دستشون رو بلند بکنن. تو یو آی یو ایکس ها من فقط دارم راجع به یو آی ایکس فانکشنالیتی نمیگم. مرسی، راحت باشین، من خودم هم اولیش. خب اونایی که لیبره رایتر رو دوست دارن دستشون بالا. مرسی. بقیه اصلا دوست ندارن. چی؟ آره یه مقداری شبیه شد. میخوام به یه چیزی برسم در ادامهش. بقیه یعنی از این 2 تا محصول اصلا استفاده نمی‌کنن، مثلا WPS استفاده می‌کنید یا چیزهای دیگه با نوتپد و نوتپد پلاس وی اس کد و اینها. یکی از ضعف‌هایی که محصولات آزاد دارن موضوع طراحیه. فانکشنالیتی که لیبره میده خیلی خیلی فانکشنالیتی بهتریه. پروتکل هایی که ما تو لیبره داریم واقعا عالیه، ولی من سیستمم دوال بوته، هر موقع کار آفیس دارم میرم تو ویندوز، باقی کارام توی این وره و حالا تصور بکنید با چه مشقتی من کارهای داکیومنتیشن انجام میدم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه این یو آی انگار توی همون سال 2003 باقی مونده، تو همون سال 2001 باقی مونده. بعد این سوال مطرح میشه که آقا ما چرا باید بیام یو آی اینو بهترش کنیم؟ پولش کجاست؟ بله من تکنیکالم راحت باشم دیگه. میدونین چرا شرکتی نمیره سمت بهبودش؟ لیبره رو دارم میگم. ما محصولات آزاد کنه، محصولاتی داریم که مثلا رو اوبونتو میاد بالا و خب یو ایکس و یو آی خیلی خوبی داره. نمیدونی. ببین یه مسئله‌ای که هست، تصور عامه اینه هر چیزی که آزاده رایگانه. این غلطه. هر چی آزاده رایگان نیست. میتونیم ما شرط بذاریم توی لایسنسمون، آقا بگیم کپی لفت باشه مثلا،
همینجور که میتونیم این شرط رو بذاریم شرط‌های دیگه هم میتونیم بذاریم. پس این قاعده رو داشته باشیم، آزادی با قیمت و مجانی بودن متفاوته. توی دیزاین اگر بخوایم آزادی رو بحث بکنیم در موردش، ما 4 قانون آزادی داریم که رو نرم افزار صحبت میشه. توی دیزاین یه خورده فضا متفاوت تره. میگیم که چه طراحی آزاده. ایده ای داره کسی؟ ما میتونیم از ابزارهای آزاد استفاده بکنیم برای طراحی و بگیم طراحیمون طراحی آزاده، مثلا از اینکسکیپ، مثلا از گیمپ و میتونیم اون طرحی که ایجاد میکنیم رو به صورت آزاد منتشر کنیم. این دوتا با هم دیگه فرق میکنه. دیگه من فکر میکنم نهایت آزادی اونجاست که ما از ابزارهای آزاد برای تولید طرح‌های آزاد استفاده کنیم. چه طرحی آزاده؟ هر که بتونیم ببینیمش، بخونیمش، متوجهش بشیم، تغییرش بدیم، متناسب با اون چیزی که نیاز داریم به اشتراکش بذاریم و در اختیار عموم بذاریم برای استفاده خودمون استفاده بکنیم و بقیه هم بتونن ازش استفاده بکنن. اما چرا اصلا ما اومدیم و داریم راجع به آزادی صحبت میکنیم توی طراحی؟ من برنامه‌نویسم، تقریبا 10 ساله که کارم برنامه‌نویسی، .NET، Q، C++، Node.js، فول استک و توی تهران لاگ هم این موضوع رو ما ارائه دادیم یه خورده مفصل‌تر با توجه به دیزاین سیستم. فقط اومدم اینجا شیراز که جای دیگه هم میرم بگم که ما باید توجه بکنیم به موضوع طراحی. چیزی که کاربر برای ما میاره موضوع طراحی. فقط آزادی رو در کدنویسی محصولاتمون نبینیم، فقط آزادی رو در منتشر کردن داکیومنت هامون توی گیت‌هاب گذاشتن نبینیم. یه موزیسین میتونه یه آهنگ آزاد با لایسنس آزاد تولید بکنه، توی اوبونتو استفاده بشه. یه طراح میتونه یه دیزاین سیستمی رو ایجاد بکنه و استفاده بشه. خیلی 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 من تاکید دارم که تلاش بکنیم از ابزارهای آزاد استفاده کنیم. و موضوع آخری که از این مجموعه اسلاید میخوام باهاتون صحبت کنم موضوع دیزاین سیستم. توی پروژه معمولاً یک مدیری وجود داره، یک تیم توسعه و یک تیم طراحی. یک گپ زیادی بین این سه تا تیم هست که معمولاً این کلکلای رایج بین دیزاینرها، فرانت اند کارا، بک اند کارا در موردش میشنویم. ما اگه دیزاین سیستم خوب داشته باشیم خیلی از مشکلات پیش نمیاد و میتونیم که نرم افزارهای خوبی تولید کنیم. اما وقتی داریم راجع به یک کامیونیتی صحبت میکنیم، اون کامیونیتی باید دیزاین سیستم خودش رو داشته باشه. همینطوری که میبینید گنوم رو که نصب میکنیم، چه روی موبایل، چه روی ساعت، چه روی کامپیوتر، متناسب با یک دیزاین سیستمی صفحه رو برای شما ارنج میکنه، نشون میده و طرح‌ها رو در اختیار شما قرار میده. ما یه چیزی که کم داریم الان، نمیگم نداریم، ما دیزاین سیستم سنت رو داریم که خیلی خوب عمل کرده. میتونید توی این سایت دیزاین سیستم‌هایی که هستن راستچین و چپچین رو ببینید. چیزی که من فکر میکنم کمه و باید بریم سمتش، یکی طراحی فرونت، یکی دیزاین سیستم برای دیزاین کردن اپلیکیشن هاست. اپلیکیشن های آزادی اگر خودمون داریم یا کانتریبیوت کردن روی اپلیکیشن های آزادی که توی دنیا وجود داره، روی دیزاین سیستم هایی که توی دنیا داره استفاده میشه. و اینجا یه سنجوده که ادامه رسید. خیلی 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 موضوع مهمیه و فکر میکنم یه دونه دیزاینر توی جمع داشتیم، درسته؟ کی بود؟ شما بودین؟ شما از چه ابزارهایی استفاده میکنید در این برای میدونی ابزارهای آزاد دیگه هم هست که میتونید ازش استفاده کنید، ولی فیگمار استفاده میکنید. میتونم بپرسم چرا؟ چون بیشتر تو بازار کار درخواست فیگمار. فرانت اند کارا میتونن بگن که کارشون رو چه پلتفرمی تحویل میگیرن؟
اگر کسی غیر فیگما هست. چرا فیگما انقدر معروفه؟ جامعه بزرگی داره. جامعهش که بزرگی اصلا کامیونیتی که داره از دیگه هر کاری بخوای نمیشه تا آیفون هر سطحی که بخوای تو کانالش رد شده. ما اپلیکیشن‌های دیگه‌ای هم داشتیم قبل مثل ادوبی ایکس‌دی. چرا اونها جون نگرفت؟ من فکر می‌کنم ادوبی ایکس‌دی پولی هستش. بله میدونم. میخوام بدونم حتی بین پولیا چرا فیگما داره میاد بالا؟ چرا ادوبی فیگما رو می‌خره؟ حالا شخصی تجربه که داشتم من سال همون چند سال پیش که من خودم خیلی علاقه داشتم به نرم افزار اوپن سورس چیزی برای ببینم و به جای فیگما استفاده کنم و تازه وارد دنیای فرانت و این حرفا داشتم شد. خیلی گشتم تنها یک نمودش که واقعا هیچ فیچری نداشت، هیچ ویژگی درستی نداشت. الان انتباه ندارم، تغییر نکردم. میتونم بگم به خاطر بیشترین زمان رو که و بیشترین کاربر داره دیگه گوتو شده برای همه از همون استفاده میکنن. همه تقریبا چند سال نکته‌ای که وجود داره اینه که ادوبی ایکس‌دی هم بود قبلش و فیچرهای خوبی میداد واقعا. فیگما بالاخره از یه نقطه‌ای شروع کرد و من فکر میکنم سادگی طراحی که فیگما داشت و هر آدمی میتونست باش کار کنه. سادگی طراحی که فیگجن داشت و هر آدمی میتونست باهاش کار بکنه یکی از KPI هایی که میتونیم در موردش بحث بکنیم و حتما دلیل رشد فیگما بوده. چیزی که XD نداشت. تحت بودنش یکی از ویژگی‌های مهم میشه که باز رو دیزاینش تاثیر میذاره. نکته‌ای که وجود داره اینه که ما اگر واقعا داریم حرف میزنیم راجع به صنعت آزاد، نرم افزار آزاد، سخت افزار آزاد، طراحی آزاد، میبایست که نقشمون هم رو شیفا بکنیم. فرانت اند کارامون برن روی UI ها کار بکنن. دیزاین سیستم داشته باشیم اگر کسی دیزاین داره. ما این دیزاین سیستم رایت تو لفت خوب داخلی مثلا دو سه تایی که حسن رو بیر سنت و غیره نداریم دیگه. بعد یه مدت اینا هم که مشتریاشون زیاد میشه دیگه هم یه جورایی تبدیل به استاندارد میشن، یه جورایی دیگه دیکته میشه، اهداف تجاری میان پشتش. این تنوع بازار خیلی میتونه به ما. من یه فایل ارائه دیگه هم داشتم که نمیخواستم زیاد وقتتون رو بگیرم و همین خاطر حالا دست خدای داورپناه باقی بود. به این بسنده میکنم که این موضوع رو جدی بگیرید، تو بحث دیزاین وارد بشید و کانتریبیوت سمت دیزاین هم داشته باشید و قدر آدم‌های مثل آقای داورپناه رو هم به نظرم باید دونست. البته این بخشی از ارائه نیست. من بندر رفتم آقای داورپناه بود، شیراز اومدم آقای داورپناه هست، اصفهان آقای داورپناه بود و هر جا میرم هست. قطعاً میدونیم دیگه این ایونت‌هایی نیستش که با پاکر تموم بشه و این کانتریبیوشنی که داره برای کامیونیتی ساختن تو کشور انجام میده خیلی فعالیت ارزشمنده. من در خدمتتون هستم اگر سوال یا نکته‌ای هست جوابتون میدم. چیزی من بگم اول ارائه فکر می‌کردم ارائه جذابی باشه بعدش دیدم نه خیلی فهمیدم. چیزی که بگم داخل نرم افزار آزاد چیزی که زیاد داریم برنامه‌نویسه، چیزی که کم داریم هنرمند و زبان واقعا کم داریم و من مشتاق شدم این فلش هم رو بزنم به این سیستم. یه اتفاقی که افتاده الان برنامه نویسا توی مثلا لاک میری توی شیراز لینوکس میاد فقط برنامه نویسا هستن. انگار موزیسین ما نیاز نداریم توی این کامیونیتی، انگار مثلا طراح لازم نداریم توی این کامیونیتی. بعد مثلا طراحا رفتن من طراح هم در آوردن و یه کامیونیتی‌های دیگه دارن. ببین ما اگر هدفمون آزادیه نباید فقط کدو ببینیم،
نه این چیز شما تو جلدات بیارم. آره. به نظرم خیلی کلیشه شده. من از تهران پاشدم اومدم اینجا که همین بود. یه خورده حس میکنم ذهن‌ها تو چارچوب قرار گرفته. همه فکر میکنم باید برنامه‌نویس باشن که دیگه اینجا. انگار یه نفر که نویسنده است نمیتونه UX رایتر یا ترنسلیتور مثلا یه سیستم عامل آزاد باشه. خب اینا رو ماها باید بیاریم. ما برنامه‌نویسا الان دیگه اشباع شدیم، باید بیاریم. بفهمید. جامعه هنرمندها بگیرن هنرمند که حاضر نیست کارشو آزادانه در اختیار جمعی بذاره. هیچ هنرمندی دوست نداره کاری مثلا خلاقانه انجام داده و برایش خیلی زحمت کشیده و کارهای تفکر برنامه‌نویسا خیلی کمتره. ولی مثلا تو هنرمندها زیاد درگیرن. تو هنر رو چی تعریف می‌کنید شما؟ یه کار خلاقانه. اسم شریفتون رو من نمی‌دونم. رونق، خانم رونق. یه کار خلاقانه لزوماً هنر. من نمیدونم، من نه تایید می‌کنم نه رد. نه خب حالا من منظورم اینه که مثلا یه نقاش نمیاد کارشو رایگان بده. کسی که مثلا رایگان که نه آزادانه در اختیار کسی بذاره که از ایده‌اش استفاده کنه. یا این مجسمه‌ساز هرگز همچین کاری نمی‌کنه. یا این نویسنده. قبول دارم. مثلا همینجاست اینه که خب این تفکر چرا بین هنرمند نیست و بین برنامه‌نویسا بیشتر هست؟ آره. رونق عزیز، من یه نکته‌ای به ذهنم میرسه. میگم برنامه‌نویسا خیلی فرق کلاس و اینستنس رو میدونن. خیلی فرق کلاس و آبجکت رو میدونن. ما هنر رو طرح اون چیزی که ایجاد شده میدونیم. بذار ساده‌تر بگم. دستور پخت قرمه سبزی هنر قرمه سبزیه یا اون قرمه سبزی که پخته شده؟ امیدوارم تو ترجمه خوب در هر دوتاش. کدومش میتونه آزاد باشه؟ اون دستور پختن که همه بلد و اون کسی که اجراش میکنه شما دوست دارید بقیه کدومش آزاد باشه؟ نقشه یا مجسمه؟ مجسمه اصلا میتونه آزاد باشه؟ مثلا اون ایدیجی کار معمولا هیچ کس حاضر نیست صاحب مجسمه باشه. معمولا بین هنرمندان خیلی هست. و چی کارش میکنه اونو؟ دوست داره که پولی ارزش بکنه؟ نه، نمایشگاه میذاره و ازش کسب درآمد میکنه و آزاده که این کار رو انجام بده. یا نه مثلا آزاده که هنرشو حالا به صورت آزادانه در اختیار همه بذاره که مثلا هر کسی دلش خواست ازش استفاده کنه. اون ایده‌ای که تو ذهنش بوده رو میگه آقا مثلا این ایده مال من نیست، مثلا خودم از عریض جدی منش میشن. شما میتونید ببخشید یه چیزی که هست اگه بلندتر بگید و سربابسته خیلی بهتر میشه. من این سوال دارم به نظر هنرمندا اگر یه منبع درآمد داشته باشن واسه کارهای آزادشون میتونن خودم حاضر نیستن این کار انجام بدن. خب ببینید من همیشه اینو گفتم که ازم خیلی می‌پرسن که خب تو چرا نرفتی هنر مثلا با وجود داشتن استعدادش. من همیشه میگم چون هنرمند پول می‌خواد. پول می‌خواد که بتونه تابلو بگیره، بتونه رنگ‌آلود بگیره، بتونه ابزار کارش رو بگیره و اگه این خیالش از این منبع درآمد راحت باشه خب چرا که نه. خیلی از دغدغه خیلی از آرتیست‌ها همین نبود منابع مالیه. همین دیگه اول کارم گفتم آزاد بودن با اینکه رایگان باشه فرق می‌کنه. آره من اول تا چند ماه پیش نرم افزار آزاد توسعه میدادم و باهاتش هم پول دریافت می‌کردم. آره من بخش اشتباه بعضی جا به کار بودم خودم متوجه شدم که من اشتباه جای هم دیگه به کار بودم. ولی منظورم اینه که اون ایده حالا ایده کاری که انجام شده خیلی وقتا در انحصار هنرمند مثلا میتونه فرمولاسیون متریالی باشه که استفاده کرده برای ایجاد یک طرح
محاسبات اضافیه‌هایی باشه که در ساخت یک مجسمه استفاده کرده. و این نکته خیلی مهمی که امیدوارم آخر ارائه امروز بهش برسیم اینه که من به عنوان یه کسی که چکش داره همه چالش ها رو می‌بینم و میخوام با این چالش حل کنم. منی که دات نت کارم هرچی بهم میگن یا میبرم سمت ASP یا بلیزر یا WPF یا یه همچین چیزی. خب این نکته خیلی مهمه که ما اگه میان راجع به طراحی حرف میزنیم داریم راجع به طراحی حرف میزنیم. منی که بک اند دیولپر بودم بعد فرانت اند دیولپر شدم بعد رفتم سیستم انجینیر شدم الان طراحی رو تو هر فاز یه چیزی میدیدم. یه جایی دیتابیس دیزاین میدیدم، یه جای API دیزاین میدیدم، یه جای دیزاین سیستم دیزاین میدیدم مثلا. خب یا کسی که فرانت اند کاره شاید دیزاین کردن یه چه میدونم یه لند پیج بود. کسی که سخت افزار کاره یه PCB رو طراحی بکنه بگیرم. من میخوام از این فضای فقط خارج بشم. اگر راجع به آزادی صحبت می‌کنیم، اگر دوست داریم نرم افزارهای آزاد زیاد بشن، فرهنگ آزادی گسترش پیدا بکنه، خواهشم اینه که در تمام جنبه‌ها آزادی رو داشته باشیم. تمام جنبه‌های زندگی. اگر راجع به طراحی می‌کنیم، اگر راجع به پیاده سازی، اگر راجع به تست یه چیز دیگه که خیلی کم داریم تو بحث فرهنگ آزاد که زحمت کنه نرم افزار آزاد باشه بحث اقتصاده که چجوری یه نرم افزار آزاد پول در بیاره. بله من سال 96 SFD سال 95 جادی یه ارائه‌ای داشت تحت عنوان اقتصاد آزاد. یه ارائه دیگه هم جادی داره به اسم جامعه. فکر کنم SFD 94. من اون سالا برنامه‌نویسی ارائه می‌دادم بیشتر کیوت و اینجور چیزا. توصیه می‌کنم این رو ببینید. یه ارائه هم مبین شاتریان باز تو SFD 95 داره به اسم کارمند دونپایه. میگه کارمند دونپایه کیه؟ کسی که میره توی سازمانی شوق زیادی داره، خیلی خیلی کار می‌کنه و هی سازمان بهش تسخیر زیادی میده، به یه نقطه‌ای میرسه که هم به خودش ظلم می‌کنه و هم به سازمان. و مبین در ادامه میاد صحبت میکنه که چطوری آزادی نرم افزار وجود یه چیزی مثل وردپرس کمک میکنه که ما کارمندهای دونپایه نداشته باشیم، این فرهنگ ریشه کن میشه. یه سوالی آخر این ارائه بود که دوست داشتم ازتون بپرسم، کیفیت در یک محصول رو چی ترجمه میکنه؟ چی کیفیته؟ کی میگیم این یه محصول با کیفیت؟ جایزه داره محصولات رقیبش بهتر راضی بودن مشتری نهایی. راضی بودن مشتری نهایی. آره و اینکه بتونه در طولانی مدت مورد استفاده قرار بگیره و همیشه در دسترس باشه. دیگه عملکردش تو حوزه‌های مختلف برای افراد چه چی باشه؟ مثلا الان حوزه‌های مختلف رو دارید مثال میزنید، اینکه یه نرم افزاری بیاد که برای همه افراد که در حوزه‌های مختلف اینجا فعالیت می‌کنن کارایی داشته باشه. میتونه باشه؟ به نظر کیفیت چند بعدی تک بعدی نیست. این نرم افزار که با کیفیت میگیم با کیفیت نرم افزاره یعنی که بهترین UI UX رو داره، سرعتش خوبه، روانشناسی رنگ رو درست استفاده میکنه، همینجوره داغن. ولی در نهایت چیه که مهمه؟ تو همه چیز چیه که مهمه؟ کیفیت یک محصول باید اون مشکل هدفش رو به بهترین شکل ممکن حل کنه و این کیفیتش نشون میشه. خیلی جذاب گفتید. همینجاش بهترین شکل ممکنش KPIش چیه؟ با چه خط کشی بهترین شکل ممکن اندازه می‌گیری؟ تجربه کاربری. همه چیز در دیزاین مربوط به مهندسی تجربه است. اکسپریانس انجینیرینگ. ما CX داریم، UX داریم، BX داریم، نمیدونم DX داریم. در نهایت کوالیتی اون اکسپریانسی تعیین میکنه که کاربر هدف داره. این نکتهش خیلی مهمه. من دیولپر با CLI راحت ترم
یکی دیگه نه تا سیگار راحت تر. یه عکسی هم اینجا دیدیم از ایشون هم یه یادی بکنیم. توی بحث دیزاین سیستم هم این 4 تا KPI خیلی مهمه. تمرکز به حل مسئله، قطعیت داشتن، ما چیز عجیب و غریب نبینیم یه ما از سرعت خوبی داشته باشه، سرعت باز چکش و میخ نشه، سرعت هم در دبلو، هم در پیاده سازی، هم در سمت و یک پارچگی داشته باشه. یعنی چی یک پارچگی؟ من اگه یه پروتوتایپی زدم و از یک دیزاین سیستمی استفاده کردم و بعداً تصمیم گرفتم یک قسمتی از اون رو تغییر بدم، خب تمام المان‌هایی که اون رو دنبال کردن باید تغییر یک پارچه باشه. تیکه تیکه جزیره‌های مختلف. این هم همین موضوع تیم‌هایی که داشتیم. آقای اسداللهی هم آدم خیلی خیلی جالبی. ایشون هم عمرشون رو به شما دادن و خالق طراح این 3 تا طرح بودن که چون عکسشون بود گفتم یه سیاقی هم ازشون. طرح کامل ازش ستاره‌هاشون حالا طرحی که ایشون زد این بوده. طرحی که الان هست ما چندان قبول نداریم ولی بالاخره هست. بچه‌ها دست شما درد نکنه که وقتتون رو به من دادید. مرسی. همین که اینجا حضور داریم به نظرم خودش یکی از مهمترین و پررنگ‌ترین کانتریبیوت ها به جامعه است. همین که اینجا هستیم، همین که از تهران اومدن، از فساد، اسفور، بندر، به نظرم خودش یکی از پررنگ‌ترین کانتریبیوت هایی که شما میتونید داشته باشید. زمان من فکر کنم خیلی وقت تمام شده و اگر سوالی هست که در خدمتم، اگر نه دست شما درد.